دوستان درود، وقتتون بخیر. تا اونجا رسیدیم که آقای سحاب فاشی به لندن رسید و از اونجا یه سر به پاریس رفت و 2-3 روزی تو پاریس موندن و مجددا برگشت به لندن. ادامه مسافرت ایشون رو پی میگیریم. جمعه 10 محرم، لندن. امروز عصری رفتم به قهوه خانه غذا بخورم. اسمش مانیکو، واقع در پیکادلی است. مدتی سر آنجا نشستم. معلوم شد اکثر مسافرین که در اینجا می آیند غذا می خورند و می نشینند. زنهای فاحشم 1 ساعت از شب گذشته در این محوطه آمده گردش می کنند. اگرچه در همه خیابانها فراوان است، لیکن این نقطه معینی است. هر کجا صدای موزیک بلند شود، زنها به آهنگ موزیک می رقصند. نزدیک صبح بود. گوشه ایستاده تماشا می کردم. یک نفر انگلیس که مست بود دست زد به شانه من. قدر انگلیسی بلغور کرد. من محل نگذاشته دور شدم. این مردم اگر مست هم بشوند اسباب آزار نیستند. زیرا که می دانند قدم به قدم پلیس ایستادی و سیلی قانون 2 طرف صورتش حاضر است. شب گذشته رفتم به طرف منزل که در یکی از مهمانخانه ها بود. چون در شب بلد نداشتم لابد پرسان می رفتم. یک نفر انگلیس متشخص رسیده، از او سوال نمودم. گفت بیایید نشان می دهم. در ضمن راه رفتن مکرر دست می گذاشت به شلوار من روی قوطی سیگار که در جیب من بود. من گمان نمودم از جیب‌برهای لندن است. بعد تکلیف کرد اگر میل دارید قدری راه برویم، بعد بروید منزل. چون میخواستم اطلاع به هم برسانم گفتم بله، خوابم نمی آید. قدری که رفت گفت میل دارید مشروبی بخوریم؟ گفتم بله. گفت می رویم منزل ما. تا رسیدیم به درب عالی دست کرد، از جیب کلید بیرون آورد. چون من 2 لیر بیشتر همراه نداشتم ترسی هم نداشتم و این شخص هم محترم به نظر می آمد. باری داخل خانه شدیم. تمام اتاقها چراغ برقی بود و اتاقهای خیلی منظم داشت. داخل اتاقی شدیم. رفت بیرون که مشروبی حاضر نماید. من 2 لیر را از کیف بیرون آورده به جورابم انداختم. اگرچه این بساط عالی مستغنی از این حرکات بود. وقتی که داخل اتاق شد کیف به دستم بود. لابد کارت اسم خود را بیرون آورده به او دادم. خیلی ممنونیت حاصل نموده، او هم کارت اسم خودش را به من داد. قدری مشروب خوردیم. عکس ها به من نشان میداد. معرفی دوستانش را میکرد که این دوست من حاکم فلانجاست و متصل دست به شانه من میگذارد. به نوعی که انگشت‌هایش به صورت من میخورد. گاهی پهلوی من مینشست، زانوهایش را به زانوی من میفشرد. دیدم حکایت بخور است. گفتم شما امشب با من سر التفات دارید و شوخی میکنید. او هم بعضی از اصطلاحات میگفت که من هیچ نفهمیدم. گاهی دست از جیب خود برده پولهایش را برهم میزد و دست خالی بیرون میآورد و یک دفعه مرا ماچ کرد. خیال کردم که سر پیری خاطرخواه پیدا کردیم. چنانچه بخواهد بی‌ادبی کند از قوه‌اش برمیآیم. مکرر میخواست چیزی بگوید، خجالت میکشید و به کنایه چیزی میگفت که من نفهمیدم. عاقبت دست برده به تکمه شلوارم به طرف اهلیل که بازی کند و من حالم از اوقات تلخی مغشوش است. بعد گفت کجاست که نمیتوانم پیدا کنم؟ گفتم در آن زیرها مشغول چرت است. پس از آنی که پیدا کرد دید چیز کوچکی و پلاسیده است. مایوس شد. آن وقت آرام نشست. آن وقت فهمیدم که این آقا معیوب و معبون است و در حالت مستی دستش قوطی سیگارم خورده است و به خیالش اهلیل است که بدین سختی است. میل کرده خودش و مرا به زحمت انداخته. حال که معلوم شد به اندازه کافی نیست تیرش به سنگ خورده. ساعتش را بیرون آورده گفت وقت گذشته است. گفتم من هم میخواهم مرخص شوم و برخاستم. مرا تا الی درب مهمانخانه همراهی نمود. وقتی که زنگ در را کشیدم که داخل شوم خداحافظی نموده مراجعت کرد. معلوم بود که آبرومند است و نمیخواست که کسی او را ببیند و بشناسد. باری بعدها کارت اسمش را به سفارت دادم تحقیق نمایند که کیست. معلوم شد که شریکی از کمپانی‌های متمول است.
هرگاه در این فقره خوشبخت بودم مبلغی هم پول میداد، چون که هیکل مرا قوی یا گردن کلفت و قریب مملکت دید بدین خیال افتاده بود، اما غافل از این که آواز دهل است از دور. من مطمئنم تا الان ویدیو رو لایک کردید، ولی اگر احیانا فراموش کردید وقتشه که الان ویدیو رو لایک کنید و با نظرات ارزشمند خودتون ما رو یاری کنید. متشکریم. شنبه 11 محرم، لندن. خبر تازه نیست. شب را تماشاخانه بودم. حکایت قشون انگلیس بود که یکی از صاحب منصبان انگلیس که کار خلافی کرده بود به ثبوت رسانده به نوعی در میدان مشق که همگی فوج حاضر بود و آلات نظامی را از او گرفته او را خلع نمودند. به نوعی واقع بود که تماشاچیان از این مشاهده خجالت می‌کشیدند. فی‌الواقع اگر کسی موی غیرت در بدنش باشد مرتکب امر خلافی نباید بشود. این قبیل محافل خیلی اسباب تربیت نظاره کنان است. پیرزن متظلم نوعی اظهار تظلم می کرد، با کمال قدرت هر کس می شنید جرأت پیدا می کرد، زیرا حرف حق ترسی ندارد و نوعی فلان سرکردی و رئیس به داد این مظلوم رسیدگی می نمودند که شخص عدالت پرست می شد. از دیدن و شنیدنش و این فقره معین است تا شخص نبیند و نشنود و نخواند کجا انسان می شود، مثل گاویز فلوخور. به هر کس کاری رجوع کردند که همان کار را باید بکنند. ابداً به حاکم دیگر کاری ندارد. مثلا سرباز باید تا فلان ساعت کشیک بکشد، کاری ندارد به گفتگو و نزاع دیگری. چون که این عمل نیز راجع به پلیس است. نهایت او می‌بیند مثلا فلان مردی که پهلوی فلان دختره در زیر فلان درخت نشسته، هر چه می‌خواهد می‌کند. مردم تردد می‌نمایند، احدی نمی‌گوید چه کار می‌کنید یا نگاه مخصوص نمی‌کند. هر کس به خیال کار خودش میباشد. فضول آقا یعنی مردمان نادان بی تربیت که هر چیزی را اسمش میگذارند امر معروف و نهی از منکر شریعت نبوی صلی الله علیه و آله. آنچه فرمودند عاقبتش راجع است بر اینکه اسباب آزار و اذیت یکدیگر نباشند، که به عبارت اخرى یعنی نپسندند در حق دیگری آنچه را که در حق خود نپسندند. لیکن محض ریاست طلبی انقدر پیرایه بر احکام پسندیده بستند که حکم اصلی از میان رفته است. همین قانون فرنگی ها از روی شریعت ما هست. الناس مسلطون علی انفسهم و اموالهم. با این آیه شریفه دیگر این امر معروف و نهی از منکر کدام است؟ احکام حالیه ما بدبختان کوسج ریش پهن است، به حالت شترمرغ که نه مرغیم که پرواز کنیم و نه اشتر که بار ببریم. یکشنبه 12 و دوشنبه 13 محرم، لندن. امروز خانه تکانی خانه‌دار هاست که در هر هفته یک روز از سقف خانه گرفته پاک می کنند و می شویند الی کف خانه. ماها سالی یک مرتبه خانه تکانی داریم و اینها هفته یک مرتبه. تناسب ماها با اینها در تمام امور همین بعد را دارد. مثلا در ایران کسی بخواهد علمی را تحصیل نماید به زبان خارجه تحصیل می کند و سبب هیچ یاد نگرفتن هم همین است که هم باید علم تحصیل کند و هم لغات خارجه را، و حال آنکه اگر علمی را به زبان فارسی که رواج است ترجمه می کنند و مردم بخوانند هم می فهمند و هم ترقی می کنند. عیب همان است که می خوانند و نمی فهمند. سه‌شنبه 14 محرم، لندن. لندن محل جنده‌خانه ندارد، لیکن 2/3 بیشتر آنها جنده هستند و اینها به چندین قسم است. اولا طرف صبح دخترانی هستند یا مکتب یا به دکانها برای مزدوری می روند. در جلوی هر شیشه دکانی ایستاده تماشا می کنند. اینها یک فرقه هستند که شخص لبخند زده آشنا شده صحبت می کنند و قرار گذاشته که شب در فلان نقطه ملاقات شود. فقره دیگر دخترها هستند که تقریبا رسیدی و خوشگل که بعد از ظهر به باغ عمومی آمده در روی نیمکت‌ها می نشینند و مشغول خواندن کتاب یا روزنامه می شوند. اینها نیز عقب شوهر می گردند.
هر کس با اینها صحبت نماید گمان میکنند که این جوان نامزدباز است و نامزدبازی میخواهد بکند. چون که دختر به سن 12 یا 14 رسید، خودش باید کار کند و امورش را بگذراند و هم شوهر پیدا کند. بدین سبب صبح تا شب هر کجا بخواهد برود مختار است. لیکن نصف شب باید به خانه‌اش رجعت نماید. نوع دیگر دخترانی هستند که به دکانها مشغول خدمتند. به هر کس لبخند بزنند و آن شخص هم بخندد، همین اوضاع پخت و پز است. برای شب که از کار مرخص می شوند. به هر کجا که وعده می گذارند حاضر می شوند. نوع دیگر نزدیک غروب است که تقریباً 5000 نفر دختر جمع می شوند در باغ عمومی. اغلب برای پیدا کردن رفیقی که دوست بشوند و با یکدیگر رفته شام بخورند و تا نصف شب مشغول باشند. اکثر دخترها که فقط شغلشان منحصر به این عمل است، از خود خانه دارند که مرد را به خانه خود برند. نوع دیگر دو از شب گذشته در باغ عمومی دخترها در روی صندلی نشسته در تاریکی مرد را صدا میزنند، پولی میگیرند. سراپا یا روی صندلی جماعی داده میروند و همچنین در این وقت توی خیابانها هم از این قبیل زن موجود است که راه میروند. 4 ساعت از شب گذشته در پیکادگی از چپ و راست حرکت میکنند و اصرار دارند که رفیقی پیدا کنند و به دست آورده پولی اخذ نمایند. این دختران باغی به جزئیات قناعت دارند که میتوان فقط به خوراک و جزئی وجهی رضایت جویند. لیکن بعضی از اینها که در پیکادگی هستند گوش برند و طی میکنند که چند و چون. چهارشنبه 15 محرم، لندن. اینجا روز معلوماتی ندارد. متصل مردم در ایاب و ذهاب هستند. عمده تماشای و سیر مردم در شب است که مست میشوند و میرقصند و حرکت میکنند. در پاریس کمتر دیدم زن مرد را صدا کند. در اینجا اکثر زنها مرد را صدا میزنند. ممکن نیست کسی راه برود و زنها همراهش نروند. راه نروند و اصرار نکنند. هر شب با این طایفه من همراه هستم. به قهوه خانه ها رفته مشروب میخوریم. دست آخر که میگویند برای خوابیدن برویم میگویم ببخشید من زن دارم. در جواب میگویند شما سیفی ماچ هستید، یعنی کبریتی را گویند که به جز قوطی خودش به جای دیگر روشن نمی شود. بعد که مایوس شدند میگویند پول کالسکه به ما بده. باری هر شب اگر کسی 12 قران خرج کند با اینها خوش میگذراند. دختران لندن خیلی خوش لباسند و خوشگل. کمتر جایی بدین خوشگلی دیدم. حالا تازه وضع لندن را فهمیدم که باید چه نوع لباس پوشید و چه نوع حرکت نمود. همه روزها باید ریش تراشیده شود و پیراهن عوض شود تا شخص جزء موسیوها محسوب شود. عموما اهالی لندن با سلیقه و خوش لباسند. پنجشنبه 16 و جمعه 17 محرم، لندن. کم کم جاهای ارزان لندن را پیدا کردم. بعضی دکانها هستند که نوشتند تابل دوت که به 8-9 قران پول ایران می شود شام خورد. یعنی چند رنگ غذای معین است که می آورند به 2 شلینگ و نیم و نیم شلینگ هم مال مشروب و نیم شلینگ هم انعام پیش خدمت به 3-4 شلینگ. شنبه 18 محرم، لندن. از امروز که 3 روز مانده است به جشن ملکه، تمام خیابانها به نوعی جمعیت است که عبور ممکن نیست. اغلب چیزها هم گران شده است. مثلا همیشه 4 عباسی میدادم سوار فلان کالسکه عمومی می شدم. امروز 2 قران و نیم گرفتند. تمام شهر را زینت کردند. مردمانی که خانه دارند در خیابانهایی که ملکه عبور می کند نشیمنها ساختند. اکثر خانه ها را اجاره کردی و خراب نمودند و محل نشستن ساختند برای اینکه در آن روز کرایه بدهند. شنیدم بعضی صندلی ها هست که یکی 100 تومان اجاره می دهند. فقط برای آن 2 ساعت که ملکه و همراهانش عبور می کنند. این مردم دل بزرگی دارند. ابداً از معامله و کار نمی ترسند. گاه می شود ضرر کلی می بینند.
یکشنبه 19 محرم، لندن. امروز تمام خانم‌ها لباسی که برای جشن ملکه دوختند پوشیدی و به باغ عمومی آمدند. نصف شب در خیابان جلوی همین باغ ایستاده مردم را تماشا می کردم. جوانکی سرباز آمده پهلوی من ایستاده حرف می زد. گفت بیایید برویم در باغ. گفتم حالا نصف شب است، برویم چه کنیم؟ گفت برویم کار خوب بکنیم. گفتم کار خوب نمیدانم کدام است. شنیده بودم سرباز انگلیسی کون میدهد. گفت کار روسی. گفتم نمیفهمم. من انگلیسی چندان نمیدانم. واضح حرف بزنید. عاقبت گفت در باغ دخترهای خوب هستند. گفتم دخترها پول لازم دارند و من ندارم. همین که شنید پول ندارم بعد از دقیقه‌ای گورش را گم کرد. تعجب در این است مملکتی که حکم مؤکد است اگر کسی لواط کند و ثابت نمایند 12 سال باید حبس بشود. با این حال چگونه می شود مرتکب شد؟ بیچاره ایرانی ها اسمشان بدنام است. اینجا آرشان می آید بگویند پول نداریم و خلاف موسیوگری می دانند. لیکن من از هر کس اصرار می دیدم می گفتم پول ندارم. آن وقت دست از سرم بر می داشتند. هیچ گونه عذری را نمیپذیرند و اصرار دارند. گمان میکنم جنده های این شهر بیچیز و مستحقند. زیرا که هر کس مخارج دارد در روز اقلاً 2-3 تومان مخارج منزل و خوراک خواهد داشت. پلیس در باغ عمومی خیلی چیزها میبیند و اغماض میکند. یعنی ندیدم. حتی امکان تا صدای کسی بلند نشود پلیس کاری ندارد. دوشنبه 20 و سه‌شنبه 21 محرم، لندن. امروز جشن ملکه است. مردمانی که از دهات آمده بودند اغلب در خیابانها و باغها شب را به سر بردند. از هر مملکت در ربع مسکون یک دسته سرباز و یک نفر سرکرده برای مبارکباد آمده بودند. تمام افواج انگلیس از سواری و پیاده و توپخانی و غیره و سرکردگان عبور نمودند. هر فوجی یک اندازی و یک رنگ است و یک لباس چقدر منظم عبور نمودند. تمام سفرا گذشتند. قریب 3 ساعت ته به ته عبور می نمودند. بعضی از سفرا در کالسکه و بعضی سوار اسب شده بودند. اکثر سفرا که همراه خانم‌هاشان بودند در کالسکه بودند. شاهزاده امیرخان سردار که از تهران رفته بودند سوار اسب 100 قدم جلوی ملکه می‌راندند و با سفیر عثمانی هم صحبت بودند. هر یک از سفرا که عبور می‌کردند مردم اظهار بشاشت می‌نمودند. بعد ولیعهد انگلیس آمد و آخر همه ملکه معظمه با عروسش که در جلویش نشسته بودند تشریف آوردند. مردم خیلی خوشحالی کردند. تعزیه بر هم خورد. این مردم قلباً پادشاه دوست هستند. اگرچه حق دارند چرا نباشند؟ مرگ می‌خواهند بروند گیلان. پادشاهی که یک نفر را بر دیگری ترجیح نداده باشد و آسایش و آزادی داده باشد البته دوست داشتنی است. مثل بعضی مملکت‌ها که نیست که هر کس سرتیپ شد بتواند کربلای تقی الاف را کاف سر بزند یا هر کس امیر شد بتواند مشهدی حسین بزاز را توی سری بزند که چرا بلند حرف زدی یا چرا مطالبه طلب خود نمودی. هر خانی و هر امیری محبس چوب و فلک داشته باشد. اینجا در ادعای و گفتگو ولیعهد با فلان رعیت یکسان است. حرف حق پسندیده است، نه کلیچه ترمه لاکی آسترخز. چهارشنبه 22 محرم، لندن. در این 3 روز جشن در معابر شیرهای آب را باز کرده و 2 فنجان بر او آویزان نموده. نوشتند بنوشید آب را مجانا. معلوم می شود سایر ایام آب مجانی به این فراوانی نیست. هر کس تشنه شود باید پولی بدهد مشروب بیاشامد. معلوم است مملکتی که آب مفت هم نباشد مردم باید دنبال کار بروند و تحصیل وجه نموده گذران کنند. مفت خوردن چه هنری دارد؟ پنجشنبه 23 محرم، لندن.
در روزنامه نوشته بودند امروز عصری رعد و برق و باران شدید خواهد بود. هر کس با لباس مخصوص عصر حرکت نموده به همان ساعتی که گفته بودند چنان شد. عجب آن است که در روز جشن ملکه ابر شد بدون باران. هوای بسیار لطیفی بود. مردم میگفتند این هوا اسمش هوای ملکه است. هر وقت ملکه به لندن میآید همین هوا می شود. روز بعد که جشن برگزار شد باران خیلی شدیدی آمد. پس معلوم می شود که خداوند با مردمان مؤدب بیشتر همراه است تا با مردمان گاو طبیعت آدمخوار مردم آزار. جمعه 24 محرم، لندن. از قراری که معلوم می شود پرستاری پدر و مادر در فرنگ فقط تا سن 12 سالگی است. بعد باید خودشان مهنت کشیده تحصیل معاش نمایند. اگرچه کار صحیح این است. به سن 5 سالگی به مکتب می‌گذارند تا سن 12 چیزدان می‌شوند. بعد ترقی و تنزل با خود اولاد است. بیچاره بچه‌های ما 20 سال هم که می‌شوند هنوز آقا کوچولو یا آقا مچول صدا می‌کنند. 10,000 جمعیت زن و مرد در محوطه حرکت می‌کنند. ابداً صدایی نیست. نعوذ بالله اگر آقا کوچولو و خانم موچولو در محوطه حرکت نمایند پس تربیت لذیذترین تمام نعمات الهی است برای اولاد، نه ملک و مال و عیال. شنبه 25، یکشنبه 26 و دوشنبه 27 محرم، لندن. امروز روزی است که ملکه به لندن می آیند برای خداحافظی سفرا و مرخص نمودن ایشان. چون ملکه دیرگاهی به لندن می آیند، لحاظا مردم خیلی مایل زیارت ایشان هستند. در معابری که ملکه عبور می نماید مردم جمع شده که ملاقات نمایند. سه‌شنبه 28 محرم، لندن. امروز عزم حرکت به طرف نیویورک دارم. لحاظا به اداره کمپانی ورود نموده تمام تکلیف مسافر در ورقه بلیط معین است. هر کس نتواند بخواند ابداً محتاج به سؤال نیست. به هر شهر و هر دیار بخواهد برود نوعی تمام چیزها نوشتند مثل آنکه شخص در مملکت و شهر خود حرکت می نماید. از هر جهت از بابت مهمانخانه‌های عرض راه و نرخ و تماشاخانه‌ها و بعضی جاهای دیدنی و غیر مرقوم و معین است. چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه، شنبه، لندن. امروز صبح بنا بود به طرف آمریکا عازم شوم. برای جواهرهای امانتی مردم تعویق افتاد. قرار شد هفته دیگر بروم. لحاظا در محلی رفتم که بلیط گرفته بودم. اطلاع دادم که این هفته نمیتوانم بروم. گفت 1 شیلینگ باید بدهید. دادم. گویا این 1 شیلینگ اجرت تلگرافی است که به لب دریا میکنند که فلان نمره مسافر این هفته نمی آید. یکشنبه، دوشنبه، سه‌شنبه، چهارشنبه، پنجشنبه، جمعه، ششم صفرالمظفر. خبر تازه نیست. لندن روزها و شبها تا نزدیک صبح کارم گردش کردن است و سیاحت نمودن. آنچه فهمیدم زنهای مشرق زمین صبر و طاقت بیشتر دارند از این زنها که در مغرب هستند. به اصطلاح آنکه شهوتشان کمتر است. با وجود هیچ ندانی دخترهای ایران خیلی کم ممکن است فریب خورند و بکارت خودشان را به باد دهند. مثلا در اینجا زن نداری میل دارد زن بگیرد. لحاظا هر شب در بغل دخترکی میخوابد به امید آنکه او را خواهد گرفت، لیکن همینقدر مواظبت دارند که آبستن نشوند. دختر باکره در فرنگستان اکسیر است و دختربازی در فرنگ مثل این است که شخصی در ایران نان و ماست بخورد. ابداً قباحتی ندارد. تعداد اناس از ذکور بیشتر است. در این ممالک هر ایرانی که بخواهد زن فرنگی بگیرد کارک ساخته است. شنبه 9 صفرالمظفر، لندن. روز حرکت است. از لندن قیمت بلیت درجه دوم از لندن الی نیویورک 8 لیره و نیم است.
دیشب خبر به اداره کالسکه خانهای محلی دادم که صبح زود در فلان ساعت عازم فلان استاسیون هستم. اسم خود را و نمره منزل را یادداشت نموده صبح زود کالسکه حاضر شد. عازم استاسیون راه آهن شدم. کالسکه های روز علاهده و کالسکه های شب علاهده است. صبح با آن زودی که می رفتم عملی احتساب مشغول تنظیف شهر بودند و گاری های باری از قبیل نان فروش و زغال فروش و سبزی فروش و شیر فروش در آن ساعت در حرکت بودند. ظرف های حلبی شیر را در کوچه درب خانه ها شیر فروش گذارده می رفت. باری 2 ساعت بعد رسیدیم لب دریا که اسمش سوسهامپتون است. کشتی بزرگ عالی دیده شد که نام شریفش نیویورک است. این کشتی از بس که ملوکان است و بزرگ وقت غذا خوردن شیپور میزنند. متجاوز از 200 نفر در سر میز غذا بودند در درجه دوم که من بودم. باری دریا آرام و خوب بود. مردم خوشحال بودند.